She's back. The doll. The devil. Annabelle. سال 1915 توی محله راگدیان اولین عروسک آروم ایندیاناپولیس توی ایالت ایندیانا توسط یه مرد به اسم جانی گروئل دوخته شد. جانی اون موقع یه کارتونیست معروف بود. کاریکاتور سیاسی میکشید و برای روزنامه ایندیاناپولیس استار کامیک مینوشت. ولی یه اتفاق تلخ باعث شد که مسیرش عوض بشه و به جای قلم و کاغذ سر از چرخ خیاطی در بیاره. ماجرا اینطوری بود که دختر 14 سالش مارسلا بعد از واکسن آبله خیلی بد مریض شد. اون زمان هنوز سازمانی نبود که واکسن رو بررسی کنه. جانی برای اینکه روحیه دخترش رو بالا ببره کنار تختش قصه میگفت. اما یه قصه گو نیاز به یه عروسک هم داره. پس یه عروسک کهنه رو توی انبارش پیدا کرد. اون عروسک خیلی ساده بود. فقط 2 دونه دکمه به جای چشم داشت و هیچ چیز خاصی روش نبود. جانی برای قشنگتر کردنش موهای قرمز از نخ بافت. یه لبخند کشید و یه دماغ مثلثی هم بهش داد. اسمش رو هم گذاشت راگدیان. جالبه بدونین که اسم این عروسک رو از یکی از شعرهاش الهام گرفته بوده و داستان درباره دختر یتیمه که قصه های ترسناک تعریف میکنه. قصه هایی که همیشه با یه پایان وحشتناکی تموم میشن. خود جانی خبر نداشت که این عروسک ساده‌ای که ساخته یه روزی تبدیل میشه به یه آیکون وحشت که حتی بعد از مرگ خودش هم زنده میمونه و توی قرن بعدی معروفتر از قبل میشه. حالا من قبلا توی ویدیوهای دیگم زیاد درباره نسخه سینمایی آنابل و مخصوصا شیطان مالتوس که توی دنیای کانجورینگ هست و به این عروسک وصل شده حرف زدم. ولی داستان واقعی آنابل، اون چیزی که الهام بخش این عروسک سینمایی شد و الان توی یه محفظه شیشه‌ای نگهداریش میکنن که به هیچ وجه نباید باز شه، خودش یه کابوس جداگونه است. ادوارن تعریف میکنه. یه بار یهویی از خواب پرید و گفت خدایا چه کابوسی دیدم. خواب دیدم همین عروسک داشت خفم میکرد. لورین وارن هم اضافه میکنه که این بدترین چیزیه که اینجاست. همین عروسک خیلی به آدم آسیب زده. اگه یادت رفته باشه داستان یه عروسک تسخیر شده که داره دخترها رو توی خونهشون اذیت میکنه دقیقاً صحنه دکانجورینگه. اول فیلم اون سکانس ابتدایی فقط برای گرم کردن ماجرا نبود، بلکه اولین بار دنیا با یه عروسک چینی با نگاه خالی و ترسناک به اسم آنابل آشنا شد. همین عروسک بعداً اونقدر معروف شد که خودش یه سری فیلم جداگونه گرفت و وارد رقابت با عروسک‌های ترسناک دیگه‌ای مثل چاکی، تنلر و بیلی یا همون عروسک اره‌ای شد. فقط نمیتونم باور کنم وقتی کراس اوور آنابل با جیکسا معرفی شد نتیجهش این شد. Hello. Are you watching me on YouTube? Good. I'd like to play a game with... حالا شاید فکر کنید داستان آنابل رو کامل میدونید. یه عروسک جن زده، چند تا صدای عجیب و غریب نصف شب، اد و لورین وارن میان یه تسبیح میکشن، روشن برچسب هشدار میخوره و تموم. نه، ماجرای واقعی خیلی مبهم‌تره. سوال اصلی اینه که واقعا اینا همش حقه بازی بوده یا توهم دست جمعی، یا اینکه ممکنه یه شیء واقعا نفرین شده باشه. ادوارن خودش میگه که اینجا هر چی که میبینی یا جن زده است یا نفرین شده است یا توی مراسم‌های عجیب استفاده شده. اینا اسباب بازی نیستن، حتی اونایی که ظاهرشون اسباب بازیه. برای اینکه بفهمیم دقیقاً این عروسک از کجا اومده و چطوری از یه اسطوره شیطانی تبدیل شده به یه فرانچایز میلیاردی و حتی خبرساز شد، باید برگردیم به سال 1915. همون وقتی که میگن اولین قربانیش پیدا شد. مارسلا دختر جانی گرول به شدت عاشق اون عروسکی شده بود که باباش درست کرده بود. قصه هایی که براش میگفت باعث میشد که درد بیماریش کمتر بشه، البته فقط برای مدت کوتاه. سپتامبر 1915 جانی گرول طرح عروسک رو ثبت کرد. مرگ خیلی زود سراغ مارسلا اومد. تنها 2 ماه بعد، یعنی 8 نوامبر 1915، مارسلا توی ویلتون کانکتیکات از دنیا رفت. میگن جانی بعد مرگ دخترش اون عروسک رو مثل بچه خودش میدیده. غم از دست دادن مارسلا باعث شد که همه عشقش رو بذاره روی این پروژه. بعدش هم یه سری کتاب کودک نوشت با شخصیت‌های رگدیان و برادرش اندی، به امید اینکه شادی که دخترش قبل مرگ داشت رو به بچه‌های دیگه هم منتقل کنه. البته این داستان همیشه محل بحث بوده. خیلی از مورخا میگن که اینا بیشتر افسانه است تا واقعیت. اما نوه جانی، یعنی جانی گرول جونیور، میگه من مطمئنم بیشتر این داستان واقعیه، حتی اگه همه جزئیاتش قابل اثبات نباشه. خودش هیچ وقت پدر بزرگش رو ندیده بود چون قبل تولدش مرده بود، ولی میگه که از طریق کتاب‌ها و داستان‌ها حس میکنه که میشناستش. و اما یه نکته جالب،
آنابل کریشن هم یه شباهت عجیبی به همین اتفاق واقعی داره. هم جانی گرول و هم شخصیت ساموئل مولینز توی فیلم هر دوتاشون دختر کوچیکشون رو به شکل تراژدی از دست دادن. خود جانی گرول هم سرنوشت غم انگیزی داشت. سال 1938 وقتی که 57 ساله بود، درست چند هفته بعد از اینکه راگدی ان توی دادگاه موفق شد که حق قانونی نام خودش رو حفظ کنه، یهویی بر اثر حمله قلبی از دنیا رفت. انگاری که روح مارسلا زیاد خوشحال نبود از اینکه داستان مرگ دردناکش رو تبدیل به راهی برای فروش کتاب و عروسک کرده بودن. پس در نهایت هم پدر و هم دختر هر دوتاشون زیر شرایط عجیبی از دنیا رفتن. ولی حدود 15 سال بعد تازه اسم عروسک راگدی ان با خشونت و حمله ترسناک گره خورد. ایالت مین همیشه یه حال و هوای تاریک توی ذهن مردم داشته. جنگلای مه‌آلود، ساحلای سنگی، فانوسای دریایی جن زده، بالاخره سرزمین استیون کینگ دیگه. میگن توی مین پرده بین این دنیا و اون دنیا نازک‌تره. البته من خودم هیچ وقت اونجا نرفتم. یه شب معمولی توی پورتلند سال 1953 پلیس جنازه شارلوت آدامز 40 ساله و دختر 12 سالش کارولین رو داخل آپارتمانشون پیدا کرد. آپارتمانی که پر از لکه‌های خون بود. گلوی هر دوشون با چاقوی آشپزخونه بریده شده بود. طبق گزارش روزنامه بوستون ایونینگ امریکن، روی بدنشون زخم‌های دفاعی هم دیده میشد. یعنی تا آخرین لحظه برای زنده موندن خودشون جنگیده بودن. مظنون اصلی داگلاس آدامز بود، پدر خانواده. مردی آروم بدون هیچ سابقه خشونت، بدون هیچ پرونده روانی، بدون حتی یه انگیزه مشخص. وقتی که پلیس ازش پرسید چرا این کارو کرده، فقط گفت از نظر قانونی من گناهکارم، اما از نظر اخلاقی چی؟ قضیه خیلی فرق میکنه. این جواب نه قانونی به دردش خورد نه اخلاقی. خودش اعتراف کرد 3 روز داشته نقشه میکشیده، ولی اصلا نمیدونه که چرا یهویی حس کرده باید به خانواده‌اش آسیب بزنه. ولی چیزی که همه رو بیشتر ترسون جزئیات صحنه قتل بود. پلیس گفت کنار جنازه کارولین یه عروسک راگدی ان درست روی صندلی نشسته بوده، تمیز، بدون هیچ لکه خون، بی اون که پرت شده باشه. انگار عمدن گذاشته بودنش اونجا، فقط چند قدم دورتر از دختر بچه. همونجا مثل یه شاهد خاموش، یا حتی بدتر مثل یه ناظر که همه چی رو کنترل میکرد. روانشناسا میگن که شاید فقط یه نماد بوده، اسباب بازی که توی حادثه گیر کرده. ولی محققای ماورایی و شیطان شناسا میگن که این یعنی یه چیز دیگه، یه واسطه یا یه کانال برای نیروهای ناشناخته. خود داگلاس آدامز هم جوری حرف میزد که انگاری تحت کنترل یه چیز بیرون از این دنیا بوده. بی انگیزه بودنش، برنامه‌ریزی مکانیکیش، لحن سرد و بدون پشیمونیش همش شبیه پرونده‌های تسخیر روح بود. همونایی که قاتل میگه یه نیروی دیگه مجبورم کرده. مردم پورتلند بعد از اون حادثه دیگه هیچ وقت راگدی ان رو همون عروسک بی خطر سابق ندیدن. بعضیا میگفتن که این عروسک دیگه فقط یه شاهد نیست، بلکه شریک جرم اون قتل هم بوده. و جالبه که بدونی اعتقاد به ارواح و ماورالطبیعه توی اون دوره کم نبوده. یه تاریخدان بریتانیایی به اسم اوون دیویس میگه که نظرسنجی‌ها نشون میدن که اعتقاد به وجود روح توی 75 سال اخیر از 10% به نزدیک 40% رسیده. همین میتونه توضیح بده که چرا شهرت آنابل هر روز بیشتر و بیشتر شد. اما این تازه شروع ماجرا بود. 17 سال بعد دوباره اسم عروسک راگدی ان سر زبونا افتاد. این بار نه فقط به عنوان یه شاهد، بلکه به عنوان مرکز یه پرونده عجیب و وحشتناک. سال 1970 بود، دورانی که آمریکا پر از وحشت‌های خیالی شده بود. اتهام‌های پرستش شیطان، انتشار اولین آلبوم گروه بلک سبت با آهنگ‌های پر از تصویر شیطانی که والدین رو دیوونه کرده بود، و تازه قتل‌های خانوادگی چارلز منسون هم همه جا تیتر خبری بود. خلاصه اینکه مردم آماده بودن هر چیزی رو به شیطان و نیروهای شیطانی ربط بدن. توی همین فضا، توی یه آپارتمان ساده توی هارتفورد کانکتیکات، یه پرستار 28 ساله به اسم دونو جنینگز یه هدیه تولدی از مامانش گرفت، یه عروسک راگدی ان قدیمی به چشم یه آدم عادی. این فقط یه یادگار ساده گذشته بود، نمادی از دوران بیگناهی، ولی پشت اون لبخند دوخته شده و چشمای دکمه‌ای یه تاریکی پنهون بود. چند روز بیشتر نگذشته بود که دونا صداهای عجیبی توی آپارتمانش شنید. باد سرد بدون اینکه پنجره باز باشه، صدای پچ‌پچ نصف شب، یادداشت‌هایی با خط بچگونه که نمیدونست که اصلا کی نوشته اینا رو.
اولش فکر کرد که همش از خستگی و بیخوابی دانشجویی پرستاریه، ولی دونا تنها نبود. همخونه ایش انجی تپلتون و نامزدش لوکارلو هم همین چیزا رو حس کردن. عروسک انگار خودش حرکت میکرد، از یه اتاقی به اتاق دیگه جابجا میشد، دست و پاش توی حالتهای عجیبی قرار میگرفت. حتی یادداشت‌هایی پیدا میشد که اسم لو رو داشت. به لو کمک کنی. کمک از چی؟ از کی؟ اصلا معلوم نبود. فقط معلوم بود که هدف ایجاد ترس بوده و اوج ماجرا وقتی بود که یه روز دیدن دستای عروسک پر از یه مایع غلیظ قرمزه، چیزی که خیلی شبیه خون انسان بود. همین شد که دونا و انجی دیگه طاقت نیاوردن و سراغ یه فالگیر رفتن. ادوارن میگه که اون مرد میره سمت عروسک، برش میداره و محکم اونو به دیوار میکوبه. تو هیچی نیستی جز یه تیکه پارچه، نمیتونی به کسی آسیب بزنی. همون لحظه 7 تا خراش عمیق روی بدنش ظاهر میشه. خون از زیر لباسش جاری میشه بدون هیچ توضیحی. هیچ کس انتظار نداره یه عروسک پارچه‌ای کاری کنه تا وقتی که خونریزی شروع بشه. وقتی که ادوارن محقق معروف ماورایی بهتر از هر کس دیگه میدونست که ماجرا جدی‌تر از این حرفاست، وقتی اونو همسرش لورین که ادعا میکرد توانایی دیدن ارواح رو داره به خونه دونا رسیدن، عروسک عملاً 3 تا آدم جوون رو به وحشت انداخته بود. پرستارا میگفتن که ما از یه روح به اسم آنابل هیگینز شنیدیم، یه دختر 7 ساله که همینجا مرده بود. اون تنها بود و به عروسک من علاقه‌مند شد. اینجا بود که ماجرا از یه شوخی ترسناک به یکی از وحشتناکترین پرونده‌های زندگی وارنها تبدیل شد. اگه یه چیزی باشه که مدیرای فیلم ازش بیشتر از جهنم ابدی میترسن، اینه که مخاطبشون رو با یه داستان پیچیده و غیرقابل فهم از دست بدن. و خب باید بگم که جواب داد. فیلم کانجورینگ سال 2013 اومد و بیش از 300 میلیون دلار فروخت. با همین یه دونه فیلم فرانچایز کانجورینگ شکل گرفت و در حالی که به پردرآمدترین فرانچایز ترسناک تاریخ تبدیل شد و میلیاردها دلار جمع کرد، خود عروسک هنوز آماده نبود که از سایه‌ها بیرون بیاد. یه سال بعد اسپیناف کارگردان جان لئونتی نشون داد که این عروسک چطور یه خانواده دهه 60 رو نابود کرد و بعد هم به سراغ پرستارای عصبی توی فیلم دکانجورینگ رفت. این فیلم 250 میلیون دلار برای وارنر براز سود داشت. پس توی سال 1917 دیوید اف سندبرگ کارگردان فیلم لایتس اوت مسئول پیش درآمد فیلم آنابل کرییشن شد که داستان تولد عروسک آنابل رو نشون میده. آنابل کرییشن داستان یه زوج داغدار رو نشون میده که یه بچه یتیم رو به فرزندخوندگی قبول میکنن و یه نیروی شیطانی میاد و دعوت اونا رو پاسخ میده. میشه گفت یه جورایی اقتباسی از داستان اصلی عروسک آنابل توسط جانی گرول بود. همونطور که قبلا گفتم، چون هم عروسکساز واقعی و هم داستانی هر دو داغدار از دست دادن دختر کوچیکشون بودن، ولی خب شباهت‌ها همونجا تموم میشه. به طور کلی فیلم‌های کانجورینگ بر اساس پرونده‌های واقعی وارنها ساخته شدن، در حالی که اسپیناف‌ها داستان‌های تخیلی هستن که میخوان ما رو با بدترین و محبوبترین شرورها سرگرم کنن. ولی اگه بعضیا بگن که همه این داستان تخیلی هستن، خب چه اشکالی داره؟ تا سال 2019 و دنباله فیلم عروسک آنابل با عنوان آنابل کامز هوم به کارگردانی گری دابرمن، شیطانی که پشت عروسکه نقشه سرکرده غیر انسانی رو به عهده گرفته که بقیه اشیای تسخیر شده توی اتاق وسایل وارنها مثل مالتوس، زره و غیره رو بیدار میکنه. هر کدومشون داستان ترسناک خودشون رو دارن. به نظرم اسپینافای آنابل هر چی که جلو میرن جذابتر میشن، حتی اگه بیشتر از پرونده‌های واقعی وارنها فاصله بگیرن. آرشیو وارنها شامل صدها ساعت ضبط صدا، شهادتنامه‌های کتبی و عکساست که انتقال شیطان به افراد و اشیا رو ثبت کرده. یه پرونده به خصوص ترسناک شامل 98 تا موجود بود که از یه قربانی جدا شدن. هر کدوم اسم، صدا و هدف خودشون رو داشتن. البته شاید برای بیننده معمولی خیلی قابل هضم نباشه. یکی از جاهایی که فیلم‌ها واقعا داستان واقعی رو نشون دادن، موزه اوکولت وارنهاست. توی زیرزمین خونه‌شون توی مونرو کانکتیکات موزه پر بود از اشیای نفرین شده و وسایل و مراسم‌های روحی که طی دهه‌ها جمع‌آوری شده بودن. ادوارد وارن میگه اینجا یه اتاق هالووین نیست، این واقعیه. خیلی از وسایلی که اینجا هستن اثرات بدی روی مردم گذاشتن. بعضیاشون آسیب دیدن، بعضیاشون مردن، بعضیاشون روانپریش شدن به خاطر خیلی از چیزای همین ساختمون. هر آیتم برچسب و طبقه بندی شده بود بر اساس سطح
تهدید روحی مثل یه لیست نظارتی برای TSA. افراد کلیسا اومده بودن برای پاکسازی‌های دوره‌ای، ولی هیچ کدوم از این وسایل ترسناک به اندازه عروسک آنابل خطرناک یا محافظت شده نبود. پس وقتی که شما این تسخیرها رو بررسی می‌کنین، چطوری جلوی وصل شدنشون رو به خودتون می‌گیرین؟ اد میگه که باید خیلی احتیاط کنیم. با عروسک و شیطان داخلش وقتی که قفل شده باشه، فکر می‌کنین که داستان تموم شده؟ نه. حتی وقتی فرانچایز فیلم تموم شد، آنابل واقعی همچنان حوادث ترسناک جدیدی داشت. توی دنیایی که همه چیز با علم توضیح داده میشه، آنابل نماد چیزی وحشی و غیرقابل پیش‌بینیه. مردم به داستان آنابل جذب میشن چون دنیای ناشناخته‌ای داره. کم رنگ میشه و یه بخشی از ما دوست داره که هنوز رازهای مخفی ازش وجود داشته باشه. اگه وارن‌های میراث واقعی گذاشتن، اون باوره. اد توی سال 2006 بر اثر نارسایی قلبی درگذشت و مسئولیت موزه نفرین شده وارن‌ها به دست دخترش جودی و شوهرش تونی اسپرا افتاد. موزه به دلیل هجوم گردشگرای کنجکاو بسته شد. مردم فقط می‌خواستن نگاهی به عروسک واقعی آنابل و دیگر اشیاء نفرین شده بندازن. مونرو کانکتیکات دنیایی پر از ترافیک و بازدید کننده شد. تابلوی ورود ممنوع زده شد. تب آنابل اوج گرفت. حتی توی فیلم‌ها و سریال‌ها مثل آکوامن 2018 و شازام 2019 و دنبالش 2023 حضور کوتاهی داشت. توی گاست ادونچرز 2017 هم به صورت ایستر اگ وجود داشت. آنابل به لاس وگاس برای فیلم برداری برده شد. توی سال 2020 یه سال دیگه با کرونا و حوادث عجیب شایعه شد که آنابل از قفس شیشه‌ایش فرار کرده. یه سوء تفاهم رسانه‌ای باعث شد مردم فکر کنن آنابل واقعا فرار کرده. نمیدونم میخوایم بشنوین یا نه، اما آنابل فرار نکرد. هیچ جا نرفت. اینجاست. پس شایعاتو تموم کنیم. در نهایت آنابل از موزه خارج شد، اما نه به شکلی که اینترنت گفته بود. توی سال 2021 تحت نظارت تونی اسپرا و تیمش، آنابل شروع به حضور توی کنوانسیون‌های ترسناک عمومی کرد. بازدیدکننده‌ها با پرداخت مبلغی میتونستن از نزدیک ببیننش. تونی اسپرا گفت خدا ما رو از هر موجود شرور و شیطانی محافظت کنه، حتی توی این عروسک. البته خب گاهی نیاز بود آنابل جابجا بشه، اما با اقدامات محافظتی کامل و قفسی مخصوص. پشت این پرونده در واقع یکی از اولین پرونده‌های وارن هاست. دقیق‌تر بگم همون پرونده اصلی آنابله. اد وارن توی دهه 1950 به خاطر نقاشی‌های ترسناک از خونه‌های خالی و تسخیر شده معروف شد. اون و لورن وقتی برای اولین بار به خونه‌ای میرفتن، همون نقاشی‌ها رو به صاحبخونه‌ها نشون میدادن تا نظرشون جلب بشه. بعد هم باهاشون سر صحبت رو باز می‌کردن و کم کم سر از پرونده‌های تسخیر در می‌آوردن. دهه 60 بود که بالاخره توی زمینه پرونده‌های تسخیر اسم و رسم پیدا کردن. برای همین وقتی داستان عجیب و ترسناک اون پرستارا به گوششون رسید، اونا اولین کسایی بودن که رفتن سراغشون. اد و لورن با کلی تحقیق و تجربه مطمئن بودن که ماجرا واقعی و خطرناک بوده. اونا خیلی سریع عروسک رو از پرستارا گرفتن تا بتونن خودشون مراقبش باشن. ولی خب نمیشد که همینطوری گذاشتش یه گوشه. اد وارن یه قفس شیشه‌ای مخصوص براش ساخت. اون رو اونجا گذاشت و روش هم یه دعا و مقدسات کلیسایی خوندن تا جلوی فعالیت‌های شیطانیش گرفته بشه. اینطوری بود که آنابل شد نماد موزه اوکولت وارن‌ها. لورن همیشه هشدار میداد لطفاً هیچ وقت در اون قفسه رو باز نکنید، چون معتقد بودن حتی یه تماس کوچیک یا یه دست زدن خیلی ساده به اون عروسک میتونه که مصیبت درست کنه. اونا تعریف میکردن که یه بار یه مرد جوون به شوخی در شیشه‌ای رو باز کرد و به عروسک دست زد. وقتی که داشت میرفت، اد بهش هشدار داد ولی اون فقط خندید. چند ساعت بعد تصادف خیلی شدیدی کرد و جونش رو از دست داد. برای همین بود که مردم میگفتن که عروسک واقعا نفرین شده است. از اون موقع تا سالها عروسک آنابل توی همون قفس شیشه‌ای موند. یه محفظه‌ای که با کلی دعا و مراقبت قفل شده بود. بازدیدکننده‌ها وقتی میرفتن موزه وارن‌ها، اول از همه میرفتن سراغ اون عروسک. انگار همه میخواستن که از نزدیک هیولای پشت این داستانا رو ببینن. جودی وارن آخر خط خونی اد و لورن نبود. اونا در واقع 2 تا نوه داشتن. یه پسر به اسم کریس مکینل و یه دختر که عملاً شخصیت عمومی نداره. این بچه‌های جودی و شوهر اولش گراهام بودن. جودی بعد از اینکه کریس 19 ساله شد با تونی اسپرا ازدواج کرد. حالا اگه کریس رو نشناسی حق دارید، چون توی هیچ کدوم از فیلم‌های کانجورینگ یا اسپینافا حضور نداره. همه اون فیلم‌ها قبل از به دنیا اومدنش جریان دارن و قبل از 2014 هم هیچ رد پایی ازش توی فضای
مجازی یا دنیای ماورایی نبود. همون سال بود که اون به همراه مادربزرگش لورن بنیاد میراث وارن برای تحقیقات ماورایی رو تأسیس کرد. شاید الان بپرسی که فرق انجمن تحقیقات ماورایی نیو انگلند با بنیاد میراث وارن ها چیه؟ خب راستش من هم جواب دقیقی براش ندارم. فقط میتونم حدس بزنم. به نظر میرسه که کریس با تونی خیلی رابطه خوبی نداشت. این بنیاد جدید هم یه جور هدیه لورن به نوش بود تا اینکه یه چیزی داشته باشه که به اسم ارزشمند خانواده وارن وصل بشه، چون خود وسایل و اشیای تسخیر شده رو قبلا به جودی و تونی داده بودن. این بنیاد یه سال بعد از اینکه د کانجورینگ توی باکس آفیس ترکون شکل گرفت و خب به نظر میاد که یه جور دشمنی بین کریس و تونی وجود داشت. کریس میگه من صاحب اون عروسک نیستم، مسئولیتش هم با من نیست. اون عروسک مال مامانم و شوهرشه. در رابطه با تونی اسپرا هم میگه که ما هیچ ارتباطی با همدیگه نداریم. تونی آدمیه که واقعا چیزی از مسائل ماورایی نمیفهمه. اون فقط با پدربزرگ و مادربزرگم مصاحبه انجام میداد یا توی سخنرانی‌ها کمکشون میکرد، ولی توی عمرش روی یه پرونده واقعی هم کار نکرده. کریس توی سال 2020 یه سری اکانت شبکه اجتماعی زد. خیلی وقتا هم درباره آنابل پست میذاشت، ولی خب چون دسترسی به خود آنابل نداشت بیشتر سمت پادکست ها میرفت. بدون اون اشیای معروف کارش خیلی نگرفت، خصوصا حتی وقتی میخواست که سوار موجهای ترند بشه. کریس میگه که عروسک لبوبو خطرناک نیست، ولی اگه ما باور کنیم که میتونیم یه چیز غیر انسانی و خطرناک خلق کنیم خطرناک میشه. خب من از باز کردن کل تاریخچه آنابل چی یاد گرفتم؟ برای من ترسناکترین بخش داستانش نه شیطان نه خود عروسکه، حتی نه فیلم‌های ترسناکی که ازش ساخته شدن. ترسناکترین لحظه وقتیه که یه نفر اختیار زندگیشو میده دست یه نیروی ماورایی، وقتی منطق میشکنه، وقتی شک وارد میشه و اون فرد با خودش میگه اگه راست باشه چی؟ این برای من ترسناکه. مهم نیست که به نیروهای ماورایی اعتقاد داری یا نه. همین رازهایی که توضیح پذیر نیستن بودن که داستانهای اد و لورین وارن رو اینقدر اثرگذار کردن. فرانچایز کانجورینگ همون چیزیه که با میلیون‌ها نفر ارتباط گرفته. اگه عاشق ژانر ترسناک هستی حتما کانال سهیل فیلمر رو سابسکرایب کن، زنگوله‌ش رو هم بزن و همه نوتیفیکیشن‌ها رو فعال کن که آپلود جدید رو از دست ندی. توی ویدیوی بعدی میبینمت.